اگه میخوای با کراشت راحت ارتباط بگیری، باید این رازها رو بدونی و متوجه این رازها باشی و بهشون عمل کنی. اگه عمل نکنی ارتباط موفقی احتمالاً نمیتونی بگیری و اکثر مواقع که تا الان هم داشتی کلی شکست میخوری و میرن و بهت هم توجه نمی کنم. بس این رازها رو حتما بیا و گوش کن و حتما نوت برداری کن. بریم سراغ رازها. چه رازهایی هستن که این وسط میتونه ارتباط رو موفق کنه، میتونه کاری کنه که ما به کراشمون برسیم، میتونه کاری کنه که ما ارتباط بتونیم بگیریم؟ راز شماره 1: به هیچ وجه حول بازی در نیارید. حتی اگه حول هستید هیچ جا نشون ندید که حول هستید. یعنی چی؟ پسرهای حول همیشه توی نقطه اول توسط پدافند دخترها از بین میرن. یعنی چی؟ دخترها حول شناسی دارن، یعنی دخترها به صورت غریزی، به صورت ناخودآگاه پسرهای حول رو ردیابی میکنن و منهدم میکنن و به هیچ وجه با اینا وارد رابطه و ارتباط نمیشن. یعنی چی کار نکنیم؟ یعنی تو جمع نیایید شماره دختر رو بگیرید، نیایید برای دختر کارهایی رو انجام بدید که فکر کنید با انجام دادن اینها دختر به شما جذب میشه، یا خودتون رو شیرین کنید برای دختر تو جمع، یا تو اون جمع به دخترها بیشتر از پسرها میشه گفتش که بیاید و براشون وقت بذارید. حواستون به این نکته خیلی باید باشه، چون دخترها رو این نکته به شدت حساسن و همشون هم متوجه میشن. یه سری موقع ها ممکنه شما رو کنار خودشون نگه دارن ولی به عنوان کسی که فقط ازش کار بکشن. یعنی اگه پسر خوب باشید شما رو به عنوان یک خدمتکار کنار خودشون نگه میدارن که ازتون آینده کار بکشن یا بتونن یه کاری رو بدن شما انجام بدید. و دخترام عاشق اینم پسرایی رو داشته باشن دور و برشون تا اینکه به بقیه نشون بدن که آره من این پسرها رو دارم. و یه سری از مواقع اعتماد به نفسشون رو از پسرهای حول میگیرن برای اینکه با اون پسر آلفایی برن تو رابطه. چطوری؟ میبینن که آره من این همه پسر دور و برمه، پس من انقدر خوب هستم که با این پسر خب اوکی و این پسر آلفا وارد ارتباط بشن و اعتماد به نفسشون رو میان از شما میگیرن. نکته اول این شد، به هیچ وجه حول بازی در نمیارید. نکته دوم، اصلاً به دختر نشون نمیدید کسی هستید که تایمتون آزاده. چرا؟ دخترها اصلا اصولاً چیزی که حالا تو فرهنگ ما جا افتاده، پسری که بیکار باشه به درد آینده نمیخوره. پسری که بیش از حد بیکاره به درد نمیخوره، آینده نداره. یعنی حتی اگه خیلی از مواقع کار ندارید یا خودتون سرگرم کاری کنید یا نشون ندید که کار ندارید. چرا؟ چون دختر وقتی این رو احساس میکنه اصلا به صورت ناخودآگاه شما وقتی که بیکار هستید بیشتر میرید سمت دختر و بیشتر بهش توجه میکنید، بیشتر براش وقت میذارید، بیشتر باهاش صحبت میکنید، زمانهایی که نیست رو بیشتر متوجه هستین. دختر یه سری از مواقع ممکنه که به کار شما حسودی کنه زمانی که شما کار خیلی قوی دارید انجام میدید یا فکرتون خیلی مشغوله و سعی میکنه که یه کاری انجام بده که فکر شما رو درگیر خودش کنه. ولی زمانی که شما بیش از حد علافین، دختر تو همون بهله اول این رو متوجه میشن که خب شما یه میشه گفت آلفا نیستید، شما یه کسی نیستی، اون پرنسسه نیستید که سوار به اسب قراره بیاد و شما اینا نیستید. و زمانی که این رو بفهمن خب میکشن کنار. خیلیاتون هم سر این داستان زخم‌های زیادی رو خوردید. خیلی از شما فکر میکنید که اگه از یه دختری خوشتون اومد و یا کراشتون توی جمع حضور داره با هیچ دختر دیگه ای نباید صحبت کنید یا ارتباط بگیرید و فکر میکنید که زمانی که این دختر توی جمع بود من باید 100% تایممو برای این دختر بذارم.
یا اینکه نباید جوری نشون بدم که با بقیه دخترها ارتباط دارم که نکنه این دختر بیاد و یه دفعه ببینه و بگه نه این پسریه که با دخترای دیگه هم ارتباط داره، بس به درد آینده نمیخورن. کلا برعکس این داستانه. یعنی شما باید جوری نشون بدید که تقاضا براتون زیاده، دخترای زیادی دورتونن، بس با دخترای دور و برتون داخل اکیپ ها هم ارتباط بگیرید. نه اینکه قرار ارتباط خیلی عمیقی بگیرید و در حدی که باهاشون خوشو بش کنید. اینطوری دخترها غریزه‌شون داخلش حسودی هستش و این حسودیه کاری میکنه که شما بیاد خودش نزدیک شما بشه و خودش بخواد با شما ارتباط بگیره و خب تقریبا جنسی که تقاضا نداشته باشه کسی دیگه براش تقاضا نمیکنه. به خاطر همین حالا توی قانونهای فروش هم هست یه سری موقع صف ایجاد میکنن برای اینکه مشتریای دیگه ببینن و بیان اون محصول رو بخرن و این هم تقریبا یه مقداری شباهت به اون داره. یعنی شما نباید نشون بدید که تک و تنها هستید، همیشه برای خودتون تنها میگردید و اینطوری هم زمانی که ارتباط بیشتری با دخترای دیگه داشته باشید یه اتفاق دیگه هم میفته براتون و اونم اینه که ارتباط گیریتون بهتر میشه. یعنی به صورت ناخودآگاه صحبت کردنتون، ارتباط گیریتون با زنها بهتر میشه و راحت تر میتونید با اون کراشتون هم صحبت کنید. راز بعدی اینه توی جمع که اکیپ ها، توی جمع ها اکیپ ها که پسرها و دخترها وجود دارن، خب توی محل کار، توی دانشگاه، توی حالا نمیدونم هر جا که فکرشو کنید، سعی نکنید بشید یک جمع. یعنی انقدر افتخار جمع کنید تو اون جمع که بشید یک جمع، تو جمعی که پسرها هم هستن. چرا این رو میگم؟ چون زمانی که شما میرسید و میشید یک جمع و تک میشید و افتخارات زیادی دارید، خب پسرهای دیگه سعی میکنن و حسودی میکنن بهتون و پشت سر شما رو تخریب میکنن. پس لازم نیست یک جمع بشید. در یه حد ایدئالی خوب باشید اوکی بسته و نیازی هم نیست اون همه از خودتون عالی بودن رو نشون بدید، بهترین بودن رو نشون بدید و اینطوری حسودی پسرهای جمع رو به خودتون جمع میکنید و یه جورایی نشون میدید که یه مقداری خودشیرین هستید. و زمانی هم که با پسرها و دخترها یه جا هستید بیش از حد نرید سمت دخترها، بیشتر برید سمت پسرها و 70-80% تایمتون رو برای پسرها بذارید. به انتهای ویدیو رسیدیم، حتما کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله بغلش هم بزنید. بدرود تا یک ویدیو جدید از کانال کاریزمای مردانه.